این نگاهی یه مقدر دنشی برو رای خودت مرتبش کن یه ذره طعم شکلات هم میده خوشمزه بهتره آره واسه خوشمزه خیلی دختر خوبیه بفرمایید بدتر که نشد
ساچ باب بکنم. دیدن سراغ نمیشیدن. کجا بودی؟ قربونت برم. یه ذره اینجا رو منطقه کنی باید بتونیم که خب یه چای نخوریم؟ چرا؟ حالی که بشینیم. یک عدد موتور چای. نه تمیز شد. خیلی نرم و باحاله نگاه. مثل گلی نمیدونم. نه خوردن نیست نخور. اینم خوبه. نه من قبلی بیشتر دوست داشتم. اینجا قشنگ خریدی. اگه تا میگه خوبه بعد خوبه دیگه. چای هم بخوایم نخ نکن.